میفهمین یکی از منطقه های مشهور، محبوب، زیبا و قدیمی شهر کابل است که همگی میشناسن. شو فکر نکنم کسی باشه که منطقه را نشناسه. چندین بار دوستان عزیز پیاده رو دیگه رفتیم، امروز میخوایم دیگه یک متفاوت‌تر باشه، بین از پیاده روش میریم ببینیم دوستان عزیزی به میبرایه به کارته پروان که انشالله ویدیوش هم نشر خواهد شد. بیننده از او بخشم چنان باشین. طرفم دوستان عزیز دیگه تصویر میبینین دکان هاست، دکان های مختلف. آب انار دوستان عزیز، این دست فروش ها هستن در لبای پیاده رو دیگه محصولات خود به فروش میرسانن. سلام و درود نصار همه شما عزیزان، انشالله که خوب صحتمند باشین. دوستان نهایت گرامی، قسمی که میبینین دیگه ما در دیوان باغ هستیم یا شهرآرای کابل. دیگه تصمیم داریم که ما سلو دوستان عزیز بریم به طرف بهارستان شهر کابل. دوستان عزیز بهارستان قسم خودتان میفهمین یکی از منطقه های مشهور، محبوب، زیبا و قدیمی شهر کابل است که همگی میشناسن. شو فکر نکنم کسی باشه که منطقه را نشناسه. چندین بار دوستان عزیز پیاده رو دیگه رفتیم، امروز میخوایم دیگه یک متفاوت‌تر باشه، بین از پیاده روش میریم ببینیم که چی هست و چی نیست. دیگه همراه ما باشین دوستان عزیز در ویدیو. طرف دوستان عزیز تماما پلاستیک فروشی ها هست، قسمی که میبینین در تصویر لوازم خانه است دوستان عزیز. دوستان نهایت گرامی، بهارستان کابل مردم زیادتر مردم قدیم البته به نام همون سینمایش میشناختن که یک سینما بود به نام بهارستان که یک سینمای بسیار عالی بود. قسم که البته از بزرگا شنیدیم و البته میگن که بسیار چی هم داشته که بسیار اگر فجالب گفت بیادر ما به هر صورتش بسیار تماشاگر هم داشت دوستان عزیز. افراد زیاد می آمدن به خاطر تماشای فیلم در این بخش. دیگه بعدا در چند وقت قبل البته دوستان عزیز به خاطر دلایل نامعلوم و معلوم دیگه سینما را میزنن از بین میبرن و دیگه سینمای موجود نیست. گفتن که باز یک جاگزین دوستان عزیز برش میسازن، بعد از او باز جاگزین هم نساختن و دیگه اما تو باز مانده حال دیگه که سینما هم نمیره و نمیبینه. و دوستان عزیزی مردم سابق بود، اما مردم حال دوستان عزیز بود بهارستان به آسکریمش میشناسن. دوستان عزیز بهارستان یک آسکریم داره بسیار مزه‌دار، بسیار اما عالی و مردم زیادتر دوستان به خاطر تفریح و آسکریم خوردن به این بخش میان. البته دیگه حال رو به خزان هست، خزان است، رو به زمستان است. البته دوستان عزیز هوا سرد است، اونقدر نمیخورن. این طرف هم دوستان عزیز دیگه منطقه مسکونیش میشه. بهارستان منطقه مسکونی هم از بسیار بزرگ است دوستان عزیز. منطقه مسکونیش افراد زیاد داره، در خود جا داره و خانه های زیاده که بسیار زیبا هم هستن، در این موقعیت ها قرار دارن. دوستان عزیز از جای کامل شهرآرا بود خودتان دیدین یا چهارراه دهن باغ و راه که روبرو میریم دوستان عزیزی به میبرایه به کارته پروان که انشالله ویدیوش هم نشر خواهد شد. بیننده از او بخشم چنان باشین. طرفم دوستان عزیز دیگه تصویر میبینین دکان هاست، دکان های مختلف از بازی فروشی تا موبایل فروشی و این لوازم سیمساری. گفتم دوستان عزیز که بهارستان یک منطقه نسبتاً بزرگ هست که هر چیز داره. بازارش هم یک بازار بسیار بزرگ است دوستان عزیز. در این بازار بسیار بازار مشهور هم از دوستان عزیز مردم است. برکی از طرفا از نزدیک هاست کارته پروان از جا تمام دوستان عزیز میاین بخرید در امی قسمت. اگرچند کوته سنگی هم از دوستان عزیز ما اینجا دیگه نزدیکتر میشه
باز میایم این طرف ها بخرید. این طرف این دوستان عزیز پیاده رو، این طرف هم سافتویر ها زیادتر که میبینید قسم سرک از دوستان عزیز همیشه وقت بسیار بیروبار میباشه، بسیار زیاد، یعنی به اندازه که دیده قابل وصف نیست. ساعت ها در آبندان ازی بند میمونن. شما اگر در ساعت بیربار از اینجا بیایین، اما خوشبختانه کالا قدر بیربار نداره دوستان عزیز بر فعلا. البته ما بعدنا شاید بسیار زیاد بیربار و شلوغ شوی سرک پیاده روها. البته دوستان عزیز یک چیز دیگر هم براتون بگم، در ویدیوهای گذشته میگه گفتیم که بهارستان خیاطای بسیار زبردست و بسیار ماهر داره. حتی تا جایی که افراد مختلف افغانای خود ما از سراسر کابل، حتی از ولایات دوستان عزیز ما دیدیم پیش خیاطای بهارستان لباسای خود میارن و میگن که خیاطای بهارستان زبردست هستن و بسیار خوب لباس میدوزن دیگه، به مو خاطر کالای خود ایجا میارن. فست فودهای مختلف هم دوستان عزیز هست در بخشای کابل، دست فروش ها. یک مرحله، یک محله دوستان عزیز با مزرد محله همه چیز تمام است که از مکتب، مدرسه، همه چیز دوستان عزیز برخوردار است و دارا هست. نیام پارکش از دوستان عزیز که یک پارک که بسیار زیبا و عالی است. مسجد هم داخل از این پارک است دوستان عزیز. این از فست فود یاد کردیم. طرف ما دوستان عزیز یک فست فود هست. آب انار دوستان عزیز. این دست فروش ها هستن در لبای پیاده رو دیگه محصولات خود به فروش میرسانن. طرف خود دوستان عزیز کلان خیاط ها هستن و خیاط های بهارستان که یاد کردم. این طرف دیگه شفاخانه هم از دوستان عزیز، مرکز رادیولوژی هم هست که مربوط عجب خان نشه و نام همین مجتمعشان دوستان عزیز مجتمع کلینیک یاد بود پروفسور موسی وردک. دوستان عزیز موسی وردک بسیار نام داره، بسیار یک متخصص عالی هست. یاد بود نوشته کرده دوستان عزیز. نمیفهم که خود موسی وردک فوت کرده یا که زنده هست، اما این کلینیک بسیار نام داره دوستان عزیز. شکستگی هایی که در سراسر کابل تداوی نمیشه در بهترین شفاخانه ها اینجا تداوی شده و مردم از این موضوع واقعا بسیار خوشحال هستند تا جایی که ما دیدیم. خوب دوستان عزیز، امیدوارم از ویدیو خوشتون آمده باشه، از ویدیو لذت برده باشین. ویدیو را لایک کنین، در کانال همچنان سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همه تانه به الله متعال پاک و بی‌نیاز میسپارم. روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همه تان.